روستای تاریخی دیهوک از توابع شهرستان طبس در استان خراسان جنوبی با قدمتی چند صد ساله با محله ها و کوچه های مسقف و خانه های خشت و گلی دو طبقه که به هم پیوسته هستند نشانی از معماری اصیل ایرانی را بر پیشانی خود دارد که شوربختانه بعد از زلزله سال 1357 طبس خالی از سکنه شد و مردم به شهرک جدید دیهوک نقل مکان کردند. خب جناب استاد، والد آقای حسین استاد هستند، فعال گردشگری بومی که به سنت ها و فرهنگ ها و آیین های منطقه پایبند بودن و این جای ارزش داره و جای قدردانی داره. الان وارد یکی از کوچه ها شدیم. بله. این کوچه اصلی روستا هست، ما کوچه بازار. بله. جایی که میخوایم بریم یکی از دالونا هست. آها. زمان قدیم اینجا دروازه اصلی ده و روستا اینجا بود. اینجا نگهبان بوده. دست سنگی بزرگی همینجا داشته که حالا نم در واقع اینو ثبات بوده دیگه. بله، ما بهشون دالون یا همون ثبات. بله. سلام علیکم. سلام، خسته نباشی. خسته نباشید. خوبین، سلامتی؟ خدا شما. حال شما خوبه؟ خسته نباشی. سلامت ان شاء الله. سال نو شما مبارک باشه ان شاء الله. شما قبلا اینجا زندگی می‌کردین یا نه؟ بله آقا، زندگی می‌کردم اینجا. یکی از این خونه‌ها زندگی می‌کردین؟ بله، تو همین خانه که ببینید، تو همین زندگی می‌کردم. تو همین زندگی می‌کردی. الان این موقع صفاش بیشتر نبود؟ دیگه بالاخره پایین که خانه نبوده. زمانی که زلزله شد خانه بریم ما ساختن که رفتیم پایین. آره. بسیار عالی. از اینا آقا می‌رفتیم رو پشت بوم این پلا؟ بله. رو پشت بوم می‌رفتیم. بله. بعد رو پشت بوم می‌رفتیم شیطونی هم می‌کردیم. دیگه شیطونی هم. جوانی و شیطونی نباشه. آفرین. خدا سلامتی بده بهت ان شاء الله. کار دامداری می‌کنین؟ دیگه مقدار آذوقه علفای زعفران میگه زرد شده. جمع می‌کنیم برای دامو. ان شاء الله خدا بیشتر کنه. زنده باشین، ممنون. سلامت باشین. خب بفرمایید دوست. کوچه‌ای که رفتیم داخل روستا خودش شاخه میشه. مثلا از اینجا الان یه شاخه دیگه که به این طرف چقدر همین خودش یه شاخه دیگه میشه. چقدر شاخه‌های فرعی. چقدر بزرگه. باز این یه دالون دیگه است. دقیقاً. یه ساختمانی هست معروف هست به ساختمان اداره که زمانهای قدیم مردم کار اداری اگر داشتن یا هر کاری که داشتن تو این ساختمان انجام می‌شده. و الان هم همون هست، معروف شده به ساختمان اداره. بله. ساختمان اداره بوده. تخریب شده. بله. جالبه. همه پله‌های مجزا و اینا مثلا همشون خشتن دیگه. بله، همه خشت خامه. همه خشت خام. این در خونه‌های زمان قدیم اصلا خشت پخته استفاده نشده، فقط از حدود 50 سال قبل تا الان قسمتی از جایی که مثلا مرمت کنن از خشت پخته استفاده میکردن. چرا پخته بهتر نبود؟ نه، الان مثلا از نظر باستانشناسا وقتی میان اینجا قدمت این خونه ها رو خیلی زیاد هست و همین خشت‌های خام طوری به حساب آماده میکردن مردم که استقامت زیادی داشته، گل و قشنگ میرسوندن، اینا خشت رو طوری به حساب آماده میکردن که تخریب نشه. بعدم زمان قدیم از بالای کوه به سمت پایین آبراها قشنگ مشخص بوده، بارون یا برف که می آمده آب قشنگ از وسط کوچه های دالونا و از پشت ما هدایت میشده به مزار کشاورزی. بله این آبراه هست که متاسفانه تو چند سال اخیر توی 50 سال که اینجا خالی از سکنه شد، حدوداً 40 سال که خالی از سکنه شده، این آبراها متاسفانه مسدود شد و این تخریبایی که الان شما می‌بینید بیشتر شد. بله بیشتر شده، فقط هم به خاطر برف و بارون هست. بیشتر من دقت می‌کنم سقف فرو ریخته. بله اینا میگم نه، به خاطر که باید به حال اگه قصد نگه داشتن داشته باید ترمیم می‌شده. و اینم خورده تا یه اتاقای دیگه و خونه‌های دیگه و به کوچه هم می‌خورده.
اینجا هم که راست بازار هست. اینا مغازه بود. اینا مغازه بودن. اینجا نخ و پش داشتن. آقای کریمی ارزم بزرگتون که این طرف بقالی بود. آقای زمینگویی. کلا اینجا بازار بوده این اینجا کلا راست بازار. اینجا کلا راست بازار بود. اینم که این بقالی بود که من خودم اینجا رو یادمه. بچه بودم. میامدم اینجا. بقالی مدباغه اکبریان. بقالی خوبی بوده. اینم رنگ آبی کرده. رنگ آمیزش مشخصه. مغازه بزرگی بوده. بریم یکی از خونه ها رو ببینیم معماریشو. بفهم. یکی از خونه‌هایی که بازسازی شده مجموعه تاریخی چپیله هست که در مرکز روستا قرار داره. بله. این مجموعه اولین جایی که من شروع به کار مرمت کردم در این روستا برج نگهبانی بود که دیدیم. بله. بالای کوه هست. اون قسمت رو بکنم که پدرم که معمار قدیمی اینجا هستن الحمدلله. بسیار عالی. با هم دیگه شروع کار کردیم. چند نفر دیگه از اهالی اون قسمت رو بازسازی کردیم. بعدم که تصمیم گرفتم که خونه های اینجا رو بازسازی کنیم. خونه های دیگر رو. بله، خونه های دیگر رو بازسازی کنیم و حالا با کمک اهالی آمدیم مجموعه تاریخی چپیله که در مرکز این بافت هست با هزینه شخصی شروع به کار کردیم و سعی کردم در این مجموعه اون معماری اصیل ایرانی رو من حفظ کنم. احسن. خشت خام و من خودم اینجا اوایل بلد نبودم ولی خب در کنار پدر یاد گرفتم. 8000 خشتی که لازم داشتم برای فاز اول این مجموعه خودم زدم به کمک پدرم و شروع کار کردیم الحمدلله. و در سال 98 هم فاز اول این مجموعه که الان مشاهده میکنید به بهره برداری رسید و بعدم خب متاسفانه کرونا اومد و تاثیر گذاشت روی تمام کارها و کار ما هم تقریبا میشه تاثیر زیادی گذاشت و دیگه کم کم داریم میریم جلو. جالبه برای من این الان ورودی چیه؟ 3 در بهش میگن 4 در. یه اتاق اونجا داره، یه اینور بگیریم. ارزم بزرگ این خونه‌ای که الان ما توی این خونه هستیم، خونه‌های اینجا خونه‌های 2 صفحه، 3 صفحه و 4 صفحه هست. بله. بعضی از خونه‌ها هست که خیلی خونه‌های کوچیک در حد مثلا 25 تا 30 متر ولی همه امکانات زندگی توی این خونه هست. چه خونه‌های بزرگ و چه خونه‌های کوچیک. یعنی هر خونه خودش مجزا سرویس بهداشتیش، مطبخش، اتاق خوابش، همه چیزو جدا. این اتاقی که یه پله می‌خوره بره بالا چیه؟ این اتاق معروف هست به اتاق تنبی. ما بهش میگیم اتاق تنبی یا مهمون خونه. مهمون خونه است. بریم ببینیم. به اتاق مهمون خونه. بله، اتاق مهمون خونه هم معمولا توی این روستا همه اتاقای مهمون خونه گچکاری بوده. زمان قدیم ما یه کوی داشتیم در همین نزدیکی روستا که گچ قلم داشته. خود اهالی روستا میرفتن از اونجا گچ رو میآوردن اینجا کوره درست میکردن، گچ رو میپختن و استفاده میکردن. بله. معماری خونه‌هاشون اونجا هم در یه محل نورگیری و حالا یه چیز جالبه که توی این خونه‌های روستا هست، خونه‌هایی که در مرکز بافت هست اصلا پنجره نداره خونه‌ها، فقط از سقف خونه‌ها یه پنجره کوچیک باز هست که ما بهش میگیم خولیک. خولیک. هم برای تهویه استفاده میشه و هم برای نور. بسیار عالی. بریم اینجا. این داشتیم میومدیم داخل این حوضچه نظرمو جلب کرد. این حوضچه هم ما بهش میگیم آبچکون. بله. در زمانهای قدیم سقف خونه‌های 2 صفحه و 3 صفحه و 4 صفحه سقف خونه‌ها کلا باز بوده. تابستون باز، زمستون هم وقتی برف و بارون میامده روی سقف پلاس مینداختن که از موی بز بافته میشده و وقتی برف و بارون میامده اگه خیلی شدت داشته آب اگر نفوذ میکرد از این پلاس چیک چیک آب میرفته داخل این از آبچکون و از اینجا یه آب باریکه داشته که میرفته به بیرون. یعنی میریخته تو این آب. این خودش گذشته از این کاری که انجام میداده یه زیبایی و یه حال خوبی هم داشته. درسته؟ یعنی احتمالاً در تابستون هم همینطوری که من الان آب ریختم داخلش
آب می‌ریختن داخل این و برای خنک کردن فضا استفاده می‌کردن. استفاده می‌شد. تابستون استفاده. یک کار دیگه هم که میگن در زمستون وقتی بارون نبوده ولی هوا خیلی سرد بوده، کرسی رو می‌ذاشتن داخل این و اطرافش می‌نشستن و برای گرم کردن خونه ازش استفاده می‌کردن. این لوازم این خونه رو انگار حفظ شده جناب. اینا مثلا این چند نمونه جالبه برای من. چی؟ برای کشاورزی استفاده می‌شده. خرمان‌های گندم و جو وقتی مثلا ما بهش میگیم به حساب گندم از کاه جدا کنن از این استفاده می‌کردن. بله. اینو بهش میگیم کپی که با برگ درخت خرما درست میشه و داخلش کشک نگهداری میشه که خیلی هم خوب نگهداری میشه و کپک نمیذاره. کپک نمیذاره. اون کوزه‌های سفالی هست و اینم که باز یه نوع ترازو هست که اینا سنگاش هست که ما بهش میگیم سنگ کش. سنگایی هست که زمان قدیم استفاده می‌کردن. اون ترازو زنبیلیه. بله. اونم چراغ علایالدین که امروزی تره. بله اینم چراغ که حالا خیلی قدیمی نیست. تو اون اتاق تو این خونه از بزرگ هر چی هست همش وسایلی هست که از قدیم هست و بزرگان مونده برای ما. آره این چند تا نمونه. بله. این تقال هست که سفالی هست. آره تقال. کشک استفاده میشه. ما بهش میگیم قدوتی. وقتی می‌خواستیم قدوتی رو درست کنن قدوت یا کشک می‌ذاشتن داخلی و میسابیدن. این تکی از کوزه هست که قدیمی هست. اینم که زنگوله هست که برای دام استفاده می‌شده. اینم جلد زنگوله بوده این. بله. این یکی هم هست. این اتو هست. این یک مال کفاشی هست که اینجا کفاشی میکردن. این ما بهش میگیم جلک. برای جلک بعد برای نخریسی ازش استفاده میکنن. بله. حالا اینم یکی از کفش هست که زمان قدیم مردم اینجا شغلشون زغال سوزی بوده. اغلب از توی کوه میرفتن حالا چوبای خشک رو جمع آوری میکردن. همونجا کورهایی داشتن زغال سوزی و توی زمستون وقتی می‌خواستن برن به کوه کفشاشون پر میخ بوده. یعنی یه جوری یخشکن بوده. یخشکن بله. الان کفشای کوهنوردا معمولا میخدار زمان قدیم هم همین بوده. بسیار عالی. اونم که داس و بعد این شومینه از قبل بوده اینجا دیگه. بله هر خونه داخل خودش هم شومینه داشته. یه جایی هم دیده بوده که در کف خونه ما بهش میگیم کلقک. آره اونجا آشپزی هم می‌کردن. اونجا آشپزی می‌کردن. بله. 35 خانواده تو این مجموعه زندگی می‌کردن و حدوداً 55 تا اتاق داره الان. قسمتی از اونها بازسازی شده و بقیه هم تصمیم دارن که بازسازی کنم. حالا بستگی به شرایط مالی و اقتصادی داره. من متوجه نشدم این خونه 55 تا اتاق داره. یک خونه نیست. تقریبا 35 خانواده با هم زندگی می‌کردن که اغلب خونه‌ها هم از توی خونه‌ها با هم دیگه راه داشتن، هم از داخل کوچه هم در ارتباط بودن. همون منظور میگم دیگه. یه واحد بزرگ حالا با چند تا خانوار با 55 تا اتاق. بله. الان از اینجا مثلا اتاق راه داره. بادگیر هست. تمام خونه‌ها بادگیر داشتن. برای تهویه خونه تابستون رو به این بادگیر رو به شمال هست و خونه‌های خیلی خوبی هم داشته و تابستون خونه‌ها رو یعنی نگه می‌داشتن. کولر این خونه اینجا سر بله بادگیر هست. بله که بادگیر قدیمی. بسیار عالی. این برای جاجین بافی آره؟ ما بهش میگیم توبافی. آره پارچه بافی هست که زمان قدیم مردم اینجا پنبه و پشم خودشون تولید میکردن. بعد نخ تولید میکردن. نخ و رنگرزی همینجا داشتن و پارچه تولید میکردن. لباس خودشون رو کلا همینجا خودشون تولید میکردن. خب ما الان از بغل یه اتاق یه راهرو داریم میریم اتاقای دیگه. درسته؟ بفرمایید. از اینجا به بعد یه خونه دیگه است. یعنی تا این قسمت که بالا آمدیم یک نفر زندگی میکرده. تقریبا میشه خونه اریانی بوده ولی از اینجا یک خونه دیگه است. حالا این وارد خونه دیگه میشه. اگه کمی روشن کنید ببینید. بله بفرمایید. بله این یه اتاق و یه بله این قسمت باز یک خونه دیگه است که خانواده دیگه اینجا زندگی میکردن و شامل یک اتاق بزرگ هست و یک اتاق کوچیک که این قسمت هم محل آشپزی بوده، هم انبارشون بوده و احتمالاً اتاق‌ها بچه‌هام بوده. آره یعنی کلا دو تا اتاق داشتن. سه اسم داشتن در قابل از اون هست. جالبه.
برای خودش تاقچه داشته. سکوی چی بوده اینجا مثلا؟ این انظام بزرگی که خونه های ما روی تپه سنگی یا یک کوه سنگی قرار گرفته. این قسمت هم وقتی من شروع بازسازی میکردم کوه هست. زمان قدیم کوه همینطور توی خونه هاشون بوده. من اومدم اینجا رو فقط چون حالا بحث این که جلوگیری از بشه از ورود حشرات و اینا، همینو دقیقاً به صورت یک تخت آوردم کار وسایل می‌ذارم داشت، ولی این کوه هست. چون ما پله پله همینطور داریم بریم بالای کوه. همین می‌خواستم بگم. ما یعنی در واقع پله پله الان از کوه داریم میریم بالا و این خونه‌ها رو کوه ساخته شده. و طبیعتاً توی خونه مثلا یه قسمتی از کوه رو مثلا حالا نپوشوندن، اونطوری داشتن استفاده می‌کردن که اینم از اونه. بله. حالا یه چیز دیگه هم توی همه اتاقا اینجا من اگه مشاهده کنید من یه نشون گذاشتم. این سیاهه. بله. زمان قدیم داخل همه خونه ها آتیش میکردن برای پخت و پزشون گرم کردن خودشون، آتیش میکردن و سقف خونه ها همه سیاه میشده. من توی هر خونه یه نشون گذاشتم که بدونید زمان قدیم این سیاهی اون بله با چه سختی‌هایی اینجا زندگی میکردن و زندگی خوبی داشتن. اینم نورگیر خونه است. اینم نورگیری که ما بهش میگیم خولیک. بله. خولیک هم دیدیم و ببینید ورودی درا باید قشنگ خم شید برید. خولیک. ببینید این ورودی در خیلی جالبه. ورودی اتاقا از اینجا باید سرتون رو بگیرید پایین برید اتاق و اینجا کمدی بوده دیگه، به هر حال کمد لباس و جای خوابیدن و اینجا خولیک اینجاست. ولی تمام اینا حالا ما فکر میکنیم کوچیکه یا کار خودشو میکنه، یعنی نور خوبشو میده. بعد اون فضای مرده نیست آقای استاد. درسته؟ این نورگیره یا خولیکا بر اساس نیازی که نور داشتن به اتاقشون بر اون اساس تنظیم میشده. بله، نور رو تنظیم میکردن که چقدر نور داشته باشه به اتاق. بسیار عالی. خب این چیز دیگه هم که من سعی کردم در بازسازی که دارم انجام میدم اون معماری اصیل ایرانی و هر چیزی که هست همون رو حفظش کنم. یعنی تاقچه‌ها اگه این کوچیک هست یا این بزرگ دقیقاً حفظ شده. من این نیومدم جدیدش کنم. هر چیزی که هست توی خونه اونم دلیل داشته دیگه. به هر حال اونا مایحتاجی که استفاده، یعنی چیزایی که استفاده می‌کردن توی این تاقچه‌ها فرق کرده. خب بریم بعدی رو ببینیم. خب از اینجا که من فعلا اینجا دیوار بستم، این طرف باز میرم خونه بعدی. چون در حال مرمت هست، هنوز آماده نیست. فعلا ولی از بیرون میتونیم ببینیم. آره میریم از بیرون میبینیم. یعنی از اینجا داخل اینجا یه دیوار داره، میرفتیم اتاقای بعدی که حالا آماده نیست برای مرمت. نه اونجا خونه همسایه است، روبرو هم کوچه عمومی است. خب بفرمایید بریم از بعد جالبه باید توی خود روستا با این کوچه پس کوچه ها باید جالب باشه. بریم اونجا هم ببینیم. ولی همین یه تیکه من داشتم حساب میکردم که برای هر جای برای یه تیکه یه نفره همینجا الان خودش 6 تا 7 تا اتاقه. درسته؟ یکی اینجا 2 تا 3 تا، بعد با این وسط پذیرایی و بعد اینم آشپزخونه. اینجا آشپزخونه، مطبخ اینجا بوده. اون تنور بوده واقعا. یعنی نونوایی برای خودش نونوایی داشته در واقع. خودش نونشو تهیه می‌کرده. آره بسیار. خولیک بوده دیگه دقیقاً. نه این خولیک نیست. این سقف کلا باز بوده که من بستمش. خولیک واسه اون کوچیکا. نه کوچیکا بهش میگم. اینجا سقف این همون خونه است که ما الان از داخل داشتیم می‌دیدیم و کل خونه‌های روستا که بالای یک تپه واقع شده. متاسفانه اینا تخریبشون زیاد بوده ولی خب خیلی هاشون هم سالم موندن، مثل همین خونه که بازسازی شد و اون بادگیری که در خونه دیدیم این بادگیر روشه. حالا میریم میبینیم توی روستا و خونه‌های دیگه و معماری‌های دیگه. ببینید همین کاهگل و اینجا درست میشه. حالا این جایی بوده که قبلا کاهگل میکردن و ازش استفاده میشه. خب بریم برای قسمت بعد.
این یه دالون سرپوشیده بود، این قسمت هم تخریب شده. این اتاقایی که اینجا داشته 55 اتاق و که بالای کوه وصل میشه دقیقا مشخص الان این اتاقا. این اتاقات همشون مربوط به مجموعه تاریخی چپیله هست. آره ما از در پشتی دیدیم در واقع. اگه بتونیم اون قسمت رو گفتم بستم اونجا رو. اینا اگه بتونیم ان شاء الله بازسازی بشه تو بالای دقیقاً اون وسط بین دو تا تاقچه اونجایی بود که بسته شده. از اون بسته شده. بله. ما یکم نور بدیم. خب الان این الان حکایت کوچه داشت. بله بله. دالون هست. خونه اتاقایی که در پایین دالونا هست معمولا برای نگهداری دام و علوفه دام استفاده می‌شده. و خونه‌هایی که در طبقه دوم یا بالا هست برای نشیمن بوده. بله. تمام قلا همین بوده. یه جالب، ما در واقع داریم یه کوچه رو میریم بالا که حالا اطراف و بالاش محل سکونت انسان بود و حالا پایینم آقای استاد فرمودن محل نگهداری دام. الان ما از در این کوه میایم بالا. آره دقیقاً از کوه داریم میایم بالا. گفتم اونجا بهتون که از کوه به عنوان دیوار خونه میشه استفاده کرد. این قسمت مشخص هست. کوه به عنوان دیوار استفاده شده و روی کوه سقف زدن. این قسمت روی کوه سقف زدن، ولی همین کوه هم باعث شده که در زلزله سال 57 توی قسمت بشه. از این روستا تخریب نداشته باشیم. بله. در واقع یه جوری پایه ها کوه بوده. پایه خونه کوه هست. بله. خود کلا که روستا روی کوه بنا شده. بله. و توی ساخت خونه قسمتی از کوه رو برای پایه استفاده می‌کردن. بله. و این ورم میخوره به کوچه. بله اون هم کوچه است. این ورم میخورده به کوچه. بله. این خودش الان ما نزدیک 4 تا 5 تا سابات رو عدد کردیم. همین سابات ها خودش جزء مشخصه معماری ایرانیه. مربوط هست به اون مجموعه تاریخی چپیله و همون اتاقی که بهتون گفتم. بله. این خونه رو ببینید. سقف خونه سیاه. ببینید. اینا دوده است. زمان قدیم همینجا آتیش میکردن، غذاشون میپختن یا برای گرمایش که استفاده میکنن. به همین خاطر سقف خونه ها کلا سیاه بوده. به خاطر آشپزی اینطوری میشده. به خاطر آشپزی هستش. پس اینجا مطبخی بوده. نه مطبخ نبوده. ولی خب توی همه اتاقا برای گرم کردن یا غذا پختن خودشون از آتیش استفاده میکردن یا برای روشنایی. یا چراغای مندابسوز. آره. پیشسوز داشتن که برای روشنایی استفاده میکردن. این پله خود اینا باز یه اتاق دیگه است. یه اتاق دیگه است. با پله میره. از دوبلکس هم رد کرده، سوبلکس شده. به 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 اینجا رو ولی همین تاقام خودش چقدر هلالیای قشنگی کار کردن. این سبک معماری باش میگیم تیغ لنگه که توی معماری حالا دانشگاهی ما معروف هست به تاق تویزه. این قسمت ما بهش میگیم رف. بله. اینم که تاقچه ها هست. اینم کلیدون. این قسمت هم که شومینه بوده. توی این قسمت 2 تا شومینه داشتن، یکی این طرف یکی اون طرف. تو اتاق 2 تا شومینه کار می‌شده. اینم بازی اتاق دیگه بوده. و این تاقچه‌ها چقدر زیباست جناب استاد. یعنی همه کار شده. یعنی این بعد ببینید بالای اون چی بوده؟ اونم باز آخرین اتاقی هست که از مجموعه تاریخی چپیله بعد. این آخرین اتاق اون 55 اتاقی که آره. حالا میرم از میشه رفت اونجا؟ بله میریم. خب توی خونه ها زمان قدیم مردم هم قالی بافی داشتن هم پارچه بافی یا تو بافی. توی این اتاق مشخص است این چوبی که اینجا هست. این کدوم چوب؟ مال دستگاه توبافی همون پارچه بافی هست که زمان قدیم استفاده میشده. یک سر پارچه بافی اینجا بوده، یک سرش هم
به اینجا بسته میشه و کسی که کار میکرده کارگاه این قسمت بسته بوده. اون قسمت هم شومینه‌شون بوده. بله مشخص هست به تاقچه ها. سقف این خونه هم سیاه هست. آره. اینم اتاق مهمونخونه ها معمولا معماری زیباتری داشته، درسته؟ بله بله. یه سری امکانات بیشتری مثل اون بادگیر مثلا بله این هم بادگیرش هست داشته. به هر حال این از فرهنگ ایرانی میاد که به مهمان و در واقع به مسافر ارزش میذاشتن. خب بریم قسمت های دیگر رو ببینیم. به این اتاق باز خوبی داخل بوده. این اتاق یه اتاق دیگه هم داشتن که احتمال زیاد این قسمت انباریشون بوده. انباریش بوده و نگهداری روستام در واقع احاطه داشته. بله. شومینه ما از اینجا می‌بینیم. و اینم خود این ما پایین کوه هم میبینیم و روستا رو و الان که دیگه شهر دیهوک رو توی دستم میبینیم. آی کمر خب این قسمت آخرین اتاق مجموعه تاریخی یا خونه من هست که این قسمت آخرین اتاقی هست که داخل مجموعه بودیم. از اونجا اشاره کردن که این آخرین اتاق هست بالای کوه. بله دی مشخصه اینم کوه، سنگای کوه و اینجا که خونه ها چسبیده به هم و از اینجا شروع میشه. از اینجا هم تقریبا دشت لوت دیگه دیده میشه. مشخص هست. بله. اونا دشت لوته. بله. اگه به سمت غرب میشه کویر مرکزی ایران و شرق هم دشت لوت که تقریبا میشه گفت که ابتدای دشت لوت از همینجا شروع میشه دیگه. بله بسیار عالی، بسیار عالی. روستای دیهوک در اطراف این کوه سنگی ساخته شده. بعد خونه ها مزارع کشاورزی هست. یک کمربند سبز داریم تو دور بله روستا و در فاصله فکر کنم 700 متر بعد مزارع کشاورزی هم اون شهرک جدیدی که در سال 1357 درست شد کار شد و سال تقریبا 59 هم تموم شد و مردم از این روستا نقل مکان کردن، همه رفتن به شهرک جدید و اینجا تقریبا متروکه شد. جایی که الان هستیم از داخل خونه یه دیواری رو کشیده بودیم بودیم بازسازی میشه. اینجا کلا بستن ورودی خونه هست. زمان از این کوچه وارد میشن. بعد این طرف هم یه خونه دیگه بوده. اینجا هم بازسازی هست. بعد این دیوار الان اومدیم بالا. این اون دیواری هست که پشتش مرمت بازسازی شده دیگه. داخل اتاق هست. سلام علیکم. حال شما خوبه؟ سلامت باشین. بابا هستن؟ پدر هستن. بله. معمار قدیم روستا و از کودکی هم کار خشتگل کردن. در کنار کار معماری کار کشاورزی و دامداری هم هستن. بسیار عالی. ما فکر کردیم برادرین نه بابا هستن. ان شاء الله که سلامت باشن. هستیم خدمتشون. بفرمایید. خسته نباشید. سلامت باشین. خوب هستیم؟ الحمدلله. شما خوبین؟ اسم شما چیه؟ علی. علی آقای؟ علی و استاد. علی استاد. به واقع هم استاد هست. بله ما استاد معماری ده بالایم.
اونا از اول که بنادار شده ما اونجا که دیگه از اول بچگی ما اونجا کار کردیم. آره با این روستای در واقع بیهو که دیدیم اینجا شنیدیم که بیشتر معماری رو شما انجام دادید. بله. بسیار عالی بسیار عالی. الان دارین چیکار انجام میدید؟ الان ما گوسفند داریم، یک چند تا گوسفند داریم. بعض وقتا هم تو ده بالا هم کار میکنه. بله. باز دامداری و گوسفند چی هم داریم، یک چند تا گوسفند و کشاورزی و اینا که الان داریم میچینید در واقع علفه دیگه. بله که علف اینا میدیم به ولی بعضیاشون گل قشنگی هم داره. اینا خیلی گلاش خوبه. گلشون. اینا گل سوسه. بعد آقای استاد شما خودت دوست داری اون مجموعه دوباره راه بیفته نه یا این زندگی خونه‌های جدید؟ بله ما الان مشکل نداره که ما هر جا که یعنی میخوان کار کنن ما صدا میزنم میگیم بیاین برن کار کنن ما میریم. نظر راجع به اون روستای قدیمی چیه؟ اگه آباد بشه بهتره؟ بله. دوست داری؟ بله خیلی دوست دارم. اونجا خانه‌های نزدیک هم بود، مردم محبت داشتن. خیلی خوب بود. ما مثلا 10 تا خانواده هم یک گوشه بود. عصرا که میشد نماشام که میشد مثلا تخبوم داشت، همه میرفتن رو تخبوماش می نشستن. تخبوم همونی بود که بالا پشت بوم میشستن؟ بله همون تخبومایی که پشت بوم می نشستن. خیلی خوب بود. نه کولر چی بود، بادگیرا بود تو خانه ها. اما او جو خواست باشه سردی باشه نریش. مثلا شب میرفتن پشت بوما، مثلا میخوابیدن، همه هر کس بومش مثلا سواکار بود، میرفتن پشت بوما میخوابیدن و مثلا پشت بوم شب که چراغانی میریشتن مثلا با هم دیگه میامدن بالا و پشت بوما و خیلی خوب بود. اصلا معماری رو شما پیش کسی یاد گرفتی؟ منظور آموزش دیدی نه همینطوری از قدیم خودت شروع کردی؟ نه همینجور میرفتیم پهلو بناها، مثلا اول شاگرد بنا بودیم، دیگه شروع کردم به گفتم دیگه بعض از مثلا بعداً دیگه خودم آمدم شروع کرد به کار بنایی خشت گل. اول خش میزدیم، خشتاش میزدیم، خشتاش هم که مثلا همین توی از زمینه میامد از همون نزدیک قلعه توی از زمین مثلا تکه زمین آب میدادن، باز همون تو خود همون زمین خشتاش مثلا میزدیم و بعدا بار چاروا میکردیم میبردیم پاس ساختمان. از اونجا با شروع میکردیم به دیواراش بالا برده و بعد دو صفقاش میزدیم دیگه شروع میکردیم به تواش درست میکردیم، پشت بوماش درست میکردیم اینا. جالبه. اینم در واقع از اینجا میرفتم بالا دیگه، درسته؟ این خدماش هست بالا تخریب شده قسمتی از بالا. آها این پله‌های
پلش احتمالاً این پله چوبیا بوده. نه کلا دقیقاً به همین سمت. آره نه چوبی نداره. خب راه نداره که بره چرا؟ بالا. پله بوده به پله امروزی پله میاد نبوده. خود دیوار. بابا سمت راست. اولین جایی هم که شروع به مرمت کردم من در سال 1395 همین برج نگهبانی بود که حالا قسمت‌های بیرونش مشخص هست. اینجا بر اثر بارش باران و برف پی برج تقریبا داشت خراب میشد که آمدیم این قسمت رو شروع بازسازی کردیم و جلوگیری کردیم از تخریب بیشتر برج. الان میریم داخل کوچه. جالب. ما در واقع الان داریم میریم 2 تا از خونه هایی که بازسازی شدن و به عنوان اقامتگاه جمع‌گردی ازشون استفاده میشه. در زمان قدیم اهالی روستا توی خونه هاشون یکی از اتاقا رو معمولا رنگ‌آمیزی میکردن، از رنگ طبیعی استفاده میکردن. رنگایی هم که توی روستا استفاده میشه هم رنگ شاد، این مثلا آبی آسمانی. جالبه. بله. آفرین. مثل آسمون شده در واقع. رنگ آبی آسمانی رنگاش هم رنگ طبیعی و خود اهالی اینجا هم. یعنی از اون زیاد گرفته شده. رنگ آبی من نشیدم. شیدا ولی فکر کنم نه رنگ آبی نیست. اولین کوچه سرپوش دالون روستا همین هست. از این دالون است. از این طرف. روی دالونا هم که خونه ساخته شده بوده. یه چیزی که من بهتون گفتم در دو طرف این دالون کوه هست. ببینید این طرف هم کوه، این طرف هم کوه. سقفو با خشت خام زدن. یعنی دیوارهای دالون بله. سقفو روی دیوارهای کوه زدن. طرف مشخص هست این. بله مشخصه کاملا. از سقفش فقط با خشت خام. بعد قدمت خود همین کار باستانشناسی رو که انجام دادن در پرونده میراث فرهنگی هم برمیگرده به زمان صفویه. 400 سال. خوشبختانه اداره میراث فرهنگی و گردشگری طبس برنامه‌هایی برای احیای برخی از این خانه‌ها و گردشگری بومی منطقه دارد.